بودنش یا بودنش خرابه بود خیلی چیکنی تو نه سوکش که خاص دوری خیلی همین الچی چیزی از زنی بخواب حساب کنی زن تا تعلق میگه ما وضعی شاد تا بیرون زن همه کار یعنی ایده هر دست شغل ما کنی چه برای بیان ها بچه نظر داشت میتونم نظر یعنی نبوه ولی یعنی نبوه با تاویل شد چیزی به استامره نسون یک سال تاش کنی تو میخواست دیگه آخه میگی شما یا ایبرام مولداد یا غیره نه نو خیلی دست دومه یا سال پیش می‌دونی یا چون از اون از اون خیلی تو بینی ما خبر مجموع بیام برسیم میشه خطا جلجلی بکنی اعصاب ما نبریم مگه سال به اجری و نیست نه الان پیش داری تو سال پیش میخوام
کیلو گردن باقی میخوام کجا پر اینطوری بجاش اجازه بام دایر که بام جوی تازه بشکن بیاری خود بیاری برکن چه بیو کنم زود چه تازه رفت یه چه چه نه باش میاد من از اوس شباب چلسی همونه بار بسری چی همون که امی اجشتی نمیده اوس من خیلی با برو برسه اشتنام اون مقدر نش نداره بچه خب شب میشته اون پشتش یاش خب پشتش هم بجی پشتش هم بجی من ایستایی دادم دسته هرچی روز یا تا زیاد شیرانه یا ذره یا بحث یا هی نزیره همش یک قلی کنه سرمون همش مقصر خیلی گوشته همش مقصر کلان زدتش نایدا هر چی لباس منه جزاف منه تو کلان بود بس بردی رو؟ نه بلش که نمیخوام شوله ایشا ریشی بوده شیره با جیدو یه چی میده خیلی با جیدو بلش که یک از 20 ها رو بودیم ماشین قبل قبل ماشین زود داره خطریه از غلامونش هست من از ما جویس تو دو تایبا بتو دایبا بتو خامل بیت بلازه دست وقت بری چی پسی همون طاقتی چی نمیاری نه طاقت در بس داری نیست جاو بالی نیست میگوش بقدر دیدم بس نظر دکتر های از آن دارو نسیده شکلی سری شکلی ساری دوره دیگه هر جا هزار بیشتر خواهد. اگر ما هجم بوشی دی خبر هزار بوشی. هم دوره کرد دوره خواهم پدر تذکر اصلا سری. من واسه سری چون بگم سه باه برای یک ته باه دی باه نه خرج مش نست. دوره دیگه خواهی پدر اصلا سری چه ترشی کنی؟ الان نعمتی دیگه میخواست تو مدرسه شاهزاده هر کی بود
سایدی بیا که آباد چه بگیم اشتراک ماشین باید ماشین داره یا داره باید بوی ایزانی داره لخی بینه بیله باید بوزی سن تا داره دور آبرسه نه من کسی رو باید گاز اینه آیا کنید یه بردی هم بروره دا یه بردی بروره یه سر از رو بیومد این چه؟ یو نه باید ساعتی که بیان خواستگاهی نوسته نعمتی که من قبول نکنم نعمتی که چه؟ نعمتی که من باید یک جو جوی بسم الله ماسی کنم آدم میگه نه باید وزورش نه که درش خراب کنی سو باید تلاششی کنی آبرومو بره نعمتی من او تو جفته هرچی به او تو جو اوشه بود گوی دو جوی خمه خام سعدی که من کبرانه خام ایستود سعدی یا خیر خمه که شویتی گو دو جو بود یا خمه دم دو یا معتادی بود سعدی سعی کنه تو من آسیب کنم سعدی که بیا برای وشو بگم نگوت نعمتی که نیخوام الان هرچه رو میگیم هیچ مثلا چی داری دوا کنی سیتی من آن اومد تصمیم روشن کنم کی تو روشن کنی آزم صبحم دور من دام تو بریم صبح زار خال در بسش نمیاد نه نیده خدا خود پای میراش بود باز ندید ارزان برنده تای ما یه خوابای نعمتی زندگی کنه خود زندگی زاد این دست ساده خیلی من کرده نه بس مثل تقریبا یا داره باید بوستمون قدش بوده بیا تو اندازه یا بس نمیشه تلویزیون تیره کاجه نوری هرچی بس مونه ما بس میکنم تیره کایا مایا مانی اینونی ما هرچی رو دافت باید زر بس مونه ما اینونی مونه تیره خیلی دارم رای ازای کادر کنم باید بیایی دست بس کی باز تلویزیون کافت کار بس کنم باشه میذار دوره هر کلی هر دوری هر زاره ماشی کن دوره دل بخوانه دوره اوسن شده هر چه وزوره چنه به چی ایگه نه با هر زام ده کن بخواد ایگه خوصیه بود این داستش خرابه بود خیلی زاشه بگی ها ایگه تو زاشه وقتی تلاقش شو بود نش خرابه بود خیلی سکنی تو اوسن خافیل میریه نبری خافیل میچی دیگه نه فکرش نکنی فقط هر زام ده دام بخواد پاره دومین همی رو همی آش به همی کاسه بیم بیت که بیل برو هرچی نعمتی جو گوشش بیدیم از پار تا ساخر ده ایمان بردیم و کوریدیم یه خسی ایست باز هم ورجشت اومی هم مخالفت موتور هر دور ماشین ها ایخواه هرچی روز در بس مهونه خطو بود پر این شب خیلی سیتواسنی رو درسی بوشا دوره بینه که نعمتی اوری اتریگو سری ایدیوتریگو اونه برس از اینجا شهر کای ما مراسته بود زندگی والا نه خدمت بگم هونه زندگی جزا کردن چه بگم برسن هونه زندگی شو خبر هم بود که نعمتی بود نعمتی هر چی روز استر از اون شو بود دوست مزبون خوش یه خونه درست نسی خوش یه خونه کنده بود حالا شاید از به سی کولیته هونه بسازه حتی فیجینه نیکی آقا مثلا سری چه ساعتی که هونه بسازه حتی مری اومای چند سعی جفت بسال و مری هنایزانی راستی سعی وی بتسی مثلا میگم حق با نمتی حتی بقارنه باش حق با نمتی سعی وی بتسی ولی سپا مزنی خام اینی خام فرزن هونی خام زندگی خام روزگاری خام
البته فکرش چند شده تا به اون راضی نبود دوی راضی نبود جو راضی نبود یه نفر الان این دوی چی می در دوی بونیش کم به دوی یگانه بخواه حالا ما چی نمیتونم صحبت کنم من حرف بزنم بزنیم حق اول جدام شد دیگه تو اصلا من دوی مهمه سازان سیده و نو پنجره و کلتی و همه چی که روی کنو این 20 سال و بیم هلا هیچ کاری کسی نمیشه الان بگم موافقمون باد که تاسو از زندگی دوام زندگی خمو بود من نیترام بگم ها نگاه آقا من اختیار دو دست محبوبه و پیزای نو مدد نه کاری به تو دارم نه حرف تو دارم ما تا خطی دویشی بوشی نه یار خون که گوشم نجفته نه کنیگم با نگم بگم یه 20 سال نترسم تو چه زندگی ما با تامین بچه من نترسم الان میتونم روی الان بگم آقا این کارا بتونم نکنم طبعا يبقى من هالفترة نعمتي زني قشة نعمتي دوبار رابطي خاطر تبغى كرجة بتسوي سواي بيكوبرا هاي بتسوي نه من میرم تی نعمتی فهم خام کرم زن موچ کنه تی نعمتی اومد تی مگه آقا زنان اینسان میگن آقا هر طور خوری میگن اصلا برام نعمتی که ها خوش بعد داشت اومد چه نه ما خمونی رای بقول بیفتیم دست پای نعمتی بقول گودونه بس رای ما چه برحمه توری نه بگه آقا هر سای در این زاد باشه زگی چی کنه برای همون کرده بزن گفتی خاطر او ذات نعمتیگی خواهیم صدیگی نیخوام اوسه دوباره برای آنا بیارش که میخوای نعمتی میخواه اوسه یا بود بریم آخه نخواه باید زندگی که نخواه باید نعمتی خوشو باید زندگیشون انجام نه بده سیته یه آنا میگه 20 سال باید میشه پیدا مثلا هی زندگی کنم سیته دوی بون میخواه اینه مثلا توی فکر اشتباه حالا میادای 6 تا بچه دارم فکرشو نکنه من 6 تا بچه دارم حالا و پیدا نیاز دارم بچه ما بجرد زانه بروفم بچه ما بجرد برای مهینه بچه ما بجرد برای مهینه براسته و لاغر ده ما بشورم لباسه بشورم کبرای بچه سایه بچه ترین زندگی بچه خونه البته تره وقتی زنی خام البته وقتی منش مونده روسه موتی ترین زار مونده دخشو زار کویه خوشگی خواهیم خشم مردم دادش اداره کنه بین رفتی ما نداره نه والا دمی آرو نیاز دوی تو آرو آنا هفته هشت تا بچه دوی نیاز یه خشو داشته مونده یه ساختمون شو فقط جسو باید باسی ها باید نعمتی برام پیکاسو الان نعمتی نه سادی چی داره یخان یک دور تو چه میگوی برو با ایال صحبت کن نه تو چه گوی با ایال صحبت کن تو چه می زندگی خمونه ای بینی آقا مثلا گوی با ایال صحبت کن مخیا زنیان در خود جفتری باوش هست رو باید نزدی دیندات محزنم دو سال یه 20 ساله که ما آلان زنیت کنم همون سال اولی تو گفتی مهونه سازم و ماشی سونه متیکن متیره یه 20 ساله بید یا متیکته بینه یا دشت کلا یا یوری ممیده یا بریم گاوندی یا آقا سوال نسادی یه چی دی خواب یاد برمونه بسونه و کود زشت کود زامونه کود زندگیمون کود درتمون بس من همین بسته چیگو به کار نارم نه کارمون آره تو زندگی که رو برا کو واسه بده برا با ایال مصابت اینه مدون که هیچی مدخت دنیست که در این منه نه این بین مدت اصلا کار ندارم نه کار نداری خنی او بو کار ناش نمیتونم چه زندگی نه خراب کنم که بگم آقا حتما کرده ایم و باید بشه کرده ایم این ویسی پا خطا با ایال منه یعنی چی یعنی ایال مده مشکلش با ایال منه کبرا پاتی بود چه مشکل با خشونه مشکل با علم نیستو الان خشو سرچه از اون ایدو ازم جای اومایی رو سرچه ده مزون ایدو قشنگ واسه من کبرا رو بس که اون از اون دقیقه رونش کنه سرم دقیقه خوب کبرا آن روی بچه هلا 17 سالش نیکنه نونی تو زندگی چقدر سخت زندگی چقدر مشکل یا هیچ آمنون مکوچیش یعنی بره و در کبرا خنه بینی چه بگو اخرس بگو ها دو مستواب برخون بریام نیو بخون کبرا سوا زندگی خواه روزگاری خواه هونه خواه دری خواه توی خواه ماشی خواه سعدی مثل یه بچه سای سعدی و حادی چند یادم فرخشونه مثل یه بچه سای نونه کو کاره کو زندگی مثلا یه هونه ما مثلا یه فرمونه چی دی سعدی هنه که سعدی نه که سعدی الا عقلش میرسه چه زندگی مشکل الان نه سعدیه نه اینه مشکل اینه یکی خان جور دریمه بش یکی خان جور جمعه بمش بس بین خشونه اوسه الان از من اومد تیما وقت اون یه شکلی ما بارسه شما منه اصلا کردوار خشو یدون ایخاین میخاین اوسه ما کبرا تالای چمون نگو کبرا اصلا تو سیسه حرف میزنی اصلا نه ایخای میخای کبرا روش نیست بابا باشه اینو میسن یه خیلی بحثی نیست که مثلا بگوی بحث یه روز در روز یه ماه و یه ساله بحث زندگیته یه عمری خواهید زندگی کنی
دلت ایخا نیخا هر چی بگو پای خدا بس نه ما شاور خود تشریف خودتون روشن کن تشریف ما رفت یا تشریف ما دیگه 20 سال شما شاخ تو الان ضربست رسم کن خواهی رفت یا ضربسی ما داره اینو حالا بته ما 20 سالی بود نترسیم زندگیمون رو دوست اداره کنیم این 20 سال که ما ازدواج کردیم نترسیم زندگیمون اداره کنیم خودونی و خود نه دوست داری خواهی و بود نبود سعدی بسازی و داشتنش و نداشتنش آن یه فکری نمیست فکر مرچ باید ساختم یه الان مثلا عروسرتنه هونه زاکار ناله بود زیزیه ما بوریم بینیم منه تکمه شنکنی ماشی هنز پای میره بود داوس عروس بوریم رامن همون تو آقا وزن نعمتی و ایما بتره بین یه زیزیه نیبو ما درست کنیم یه خورده وام دولت این شوید چی زیزیه نبسونیم همه یه نگم اون جای مکانشی که باید زندگی بکنیم نگم فکری نمیست فکر مرچ 20 سال باید هی بچشم و باید برم وی باید بیام دوار خردگش بخوام هیاشی بود نیگود هم بارتش نیست تو هیا خنا هیا ناری الان او زمان گذشت او زمان که ما ریم خواستگاری اصلا ما تا ریم روسی یه دونه نیم الان به کور دوار خب اگه ما یه دونه بدیم الان زندگیمون نیطوری در اول در دیندا هم یعنی گوشه نیچه یا نه نه مثلا تا او تیری که دلون این خواهد زونه و بینش یعنی نیچردم زمانش نبید با خدا هرچی بای ما شی چردن کلن همه چی شده مزرز آلا الان اون سال چند تا بای ما او ازدواج زمان نه این زمان دید همه بهتر بیا ما زده بهتره هیچ که توقع نداشت الان ارجین همه میگو سلا این ایالمه مکر داری موری گفته کر جو ماور گفته و هیچ کس حاضر نیستم بگه خب این اعظم این داری کنه این داشته مخهست اما حقی که ازدواج فامیلی کنه نداره اما سوا خواهی نچرده اصلا بچه‌ش یه مشکلی داشت اما و یه غریبه بیش و بره بهتره چه کار بود چه دوار بود چه واسطی بود Avasa نظر تو چه بود اینو دو تا خوشو زمین خوشو با زن میره ما زن میره نونیم این مسخ چی شده ما نمیش کدوم ناسم اوبه الان باید به در خوزش نمیاد آواز ان شاء الله قویس متشنه که یه چای بنویسیم هیچ ناراحت چای برین آقا پاپات مون شما تو سال بود تا خودش برای تا پانه سورنو و جن ایرا خشن در رابطه رامون فدرامي أروسي خوانا زمان جزء داري خدت على خدت ما بجرا صيت ما لا نحتاج سه پاسخ خوری کنه ایتی نه دکتر این سرچه چون ازم میباره ازم ترسیم چون ترسیم باید مسئله دروی میشه زندگی أنا خميسة بزندق ما قصي ساقون بلا ناس أنا ناس يتوي ما بتوي بجفوي توي توي راس كده سيتوي اللي ما قصي زندق ما قصي يوم عمو بقصي ما هذا كاري نتروح ها ويا متكي أنا سكنا الجار
چرت بو از که به خالی گیرو بسو یا همین چه یه مکتب چی مشو بوده خاکی بی اون او چه ناشون ته بوده نه بیا بیا تشکر کنم با خاموش بده دستی برد بشی گفت بابا سر روی که راه خنده به مخا همین سایتی چکینا این باید نزیت هم کنید بازار بیاید بیت یه چیز شو واسه چه بود دا این بان میری تشت خچاش کی استاب جو بنا وای وایش دوار قصه ای قو خبت يسن او جوسي موزت سو باسان چطور يعني إيزاي سي من إيزاي ما كان عقل ناش أما مهي زماني لو قبل ما بدأ تجي بس يا مو در هدي دارم چه مثلا معلوم قبل از ده سخته نه بعد سالیش کس يعني خي بفهمي یا خی معدی سید بگو همون نعمتی سید بگو زم خوش روسی زن چه نه بون تو نه سوت زن بیش رئیسی زن همیشه چه بی نه سو مال 20 سال پیش بی این روزگار نبی بعد اوزان نبی خب همین سم همه فرقی گذره با نگذره حالا همه زون تو تاندی گذاری را چند چه رشد کنی ها روشی هرچه من همین زونیش روش نچه باقی دوباره من چپر دوباره رفت بالا که تو باق ندی که دیگه سال چی کنم این پری اصلا من دیگه من خیلی دیگه ایگن نه من دست سال دیگه تا خب صحبت کی جا خیلی بار صحبت کنی خیلی مکنی تا اوسه چه هونه از زنده روزگار سینه داشته بود نسی دوار ما دوار هرچه چه بروی دوار هرچه چه بروی تا زنده نرو برابو هیچ که دوار اندیده ما لا بخ اصلا خوش بیه خاص به من نباید با اون یا خاص به اون قاچی سمستون نه گورد دوار دارم قاری اومده دارم قاری اومده سیما فازنی خانزان همی ادتی هرچه برا زنده سونی فاخری بود بیشاغلت سرمیزنیت نه درس خوندی که برای ازش باید با گوزه ترده بیاید من از دیرو خواهی سوی خواهی نونی خواهی خوری خواهی بلش تا چه بخیر دوی و اون اعصابش خود سرویس یعنی خیلی تا دقیقه چه بخیر فعلا بیا بشی خیلی دفتر سوکش کی خاص دوری خیلی هم الچی چی یا زنی خبر خاص دوری چه بخیر هدا ما وای نشام نرعال مکنی نامتی نه دور نه بول ما خنا صحبت چی چیزی بود
ساعت جفتر جا دارن زر بس چیکنه ناراحت داره نعمتی هم باید بود فقط خیشم قلش کردی کشی هم بیتایی ایدیم هر چی که تایید سایی باید بشن خواهی بود که هم نیست مرد داره یه بخواهی که زن جاسوس بود چه جنه روایتی که باید بود هر چی نعمتی هر شده دو خوبه ما ازم بوی ازم فقط جدی شینه خوب بیا تا چه بخره بیا تا چه بخره ما جای زمینه بود در بس کنه ما اولا ازم سازی بیا تا چه خبر دادی در بس کنی خزر بس کنه با جو تو ولی بچشه برو وقت تو بزن اما بخ هیچ کاری یا لا تفصیل نه باشه از ذره کن تفصیل دیگه شاخلا بتین اخت میرسه کاش هم به نظر نمیشه می تران نظر برام هو اون دوار جکو خانواده تران نظر حتی تران بگم که دوارم مرنت صحیح مدرسه والا انا تاعتي خشوي نه چه بریگاسی مردم تاعتي خشوي ما رزیاری زندان چی مدرسه چی بخوام رسانی ما ساحل هم تکداش ایمان از جپوموش ننه تا کشکیلوموش سال هرچه نظرش محترمه به اندازه خوش زر 20 سال از حق نه نظر خب زر 20 سال حق نوی زن بسونی بری برونت 20 سال یا خودت دیجور حتی تو نروری ماشین نروری شغل نروری زمین نروری حتی قشنگ الان صحبت نیکنی باید چی خواهد صحبت کنیم در مورد خواستگاری حتی قشنگ نیتایی صحبت کنیم توقع داریم از زن بریم مسکن عقلی حکومتی با عقلی بود از زن بریم ایو دوره بریم آرام چه دوار دست رو با ما هر وقتی عقلی بیشتر عقلی رسول شو بقى طوري هذا زين هذا يا شوي از اون از انتظار خیلی ستوپی او يا شوي بخير خلوني يا ما تروحوا كمان خف حسن فوقي ووري دوري بعد هذا يمشي عشان يسوي شيء هجوا كان خانه وش نعمل بعض ودي خيمة عملي خيمة داشته بود اصلا با عرب با ایتالیا هم شد همه تره بردارم چی میگه؟ واسه که یاز دادو بدي أبغى أقول لك وصلت بقى داری مطمئنی خشی رو ایکنی؟ شو ده دربه چه تیگی ساد بتونی که دوره مری میش؟ دوار فکر شهر نکنی که بریم الان توی در
تو چای الان گای ولایت دیگه دونی چولو بی هلا یه صحبتی نه بگی خمه خاص نمتی انا راحتی بوام نعمتی حق داره کجا پوچه با هر طور چه کشی که با گوشش بده من اون کبرا دوره هر چیزی گفتم با کبرا بگی نکرد اوزوبی ولایت اوزوبی زن ولایت اوزوبی ولایت بیست آبادی ایشان کنن لطف عقب المخطوط قديمية ایما های سه ساعتی گفت ولایت اوزابی تیگو من رئیس یه چپلی زیر بیکری زیر یارم مخیش زدای بار الان ساختمون امال ماشین خودتان برای چشور دومونه خشته اینا این داری بانکو صورت انزور چیه ولی خراوی پیغمبری یعنی هر چی هم که بخیر حساب کنی زن وقت تعلق میگم ما وضعی شاد تا بیرون زن بخیر الان نان صحبت کنی که زن بخیر نه بهشتون زن برینت خرچی وی بوزن دوته ما خواهش شده میایم وی تابره بالای تلاشی گویا راست نه چه دیست رزی اومی نه نه چه دیست وقت فای نمتی دوری که گنا داری داشتی ازم بس دیگه جو می‌داری نه راتش میکنه بگه خودت کرد خود بدش بگوی بعد وی تابره وی بره باز بده شریک نداره میرن خوش برای خود جنونش خوش تانه تو شریک چی میگه دنای میگه برادر مزه مدار خود برونش اداره آیا وقتی ناراحتی وای بوزه ما خسته اعصابش خورد ما چون تو برادر آخشان دیست چمر داره گنا داره مثلا کار نکنه ولی زشته ولی درو زونه تو می تو نمیشه قرقیزی دای ببریم بالای تلاش کنن لا تلاشی کنی تسامح رو بیرون یه دومه و کته چی غیاس است حالا اون رو دیتن نگفتم خاطر ازن یعنی ناراحت بی والا نبینم بین اعظم پشت از کنن حالی خیلی بگویل نمیتی بغام اعظم خراوی یه را داشتم زن ببریم بالای تلاش کنن دفعه برای نوبی حمله کنیم بیا اعظم بیا دای بعد اپول خم بکاسن بیا اصلا بابا اصلا تبوان میخوام کمان چش کنم بریم بیا که مایتش بتاور میشه دوباره بریم بالا بالا ندوتیم مشو سفتی بیتا واشیم را باش عادی نمکی تربات برو بالا کتن چه زاب بیشتر 15 سال 20 سال درست 20 سال قرصه که من میخریم من قرص بریم تو بریم دای نمیش مرد دونور ببین تا باید دونور دست زنی بزن تو بیا اینم کانتس نسوی تو ببرش مال راست یعنی وقتی دای ایتا برای دودر بیاری ها اما باور دور تجربتی خو اون قرصل میدن ناره بایزن همین
ها؟ دیگه نمیدونم. اسمته بستاوره نسونه یک سال چاش کنیم. بخیرون کوی یک سال به پای دیواره. پای دیوار خردن پریزی چی نیست که چه پای دیوار بعد نیست مشکل. من شما پای درست پریز دیدم بعد باری برش. تو پای نبته. باری برش. تو با نیبری با تو بریش باری برش بتا. بخوای برش. نیبری از کام مترش باید تو بری. سفت و زمینه. چه اشتباه باری یختاره بری. نه یختار باری بری. وای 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 آبجی من نیستی اسمی؟ ساحل. در قرارش باید برش بید باید برش بره برش برای مادر داده بلین دست به مچ تا کنیم مجل چه سفش نکنیم بس وانا انا ادري سنه برام اساس دم صادر زاكينه يهرب مش كل دفع پایانی دیوار اه ادي فاجوره بعد نقدر اصلا اینا ریت نه انا بقى ما تروح جاك اصابي ما نبغى ما خرجت نشدي ما تقول انا تسكن ما تروح تقول اخذ خي قندي كيمياء شيء ما قندی دستم ولا قندی است بخير بالصواب بود وقت يقابل نفسي دام كتني برا از دیوار خوش بخواست لا خوش خاص نه دست دو اون دست مو دست دور هست دیوار خواست نه دوار نه دوار عقل نار هلا دوار نه اون چه اون فقط لغایت چی خوبی بسه پایتی بچی رئیسه یه هم از دو ماه جرفتن یک ساعت شو بیارین دو ماه شو بیارین دیگه اصلا این شکم نه باقی رسونانه دیگه نه تنظیم نه خیلی کن نه تنظیم یه چی بنزلی بال جملش ده پر مرد böyle ama o bir abla. Biraz zibi tabii nasıl yapalım? Al. Bunun bu içine olur. Hepsinden Şu da böyle bir uçağına makmako ne iyi balınsa. Çok isim şu. Zuşabru. لا خوش بني دريخني وصيخات دوار برشي دو ما بجرش لا خوش بني دريخني سواء أصلا أغاي ما نيقول مخالف نيقول أغاي ما در مخالف خان بان داتي دور منكلين باستوي داتي دور منكلين ما يكون داتي دور منكلين قلت لك بيشم يا تادار داتي همین تالا سكتكني حتما باهات نداشته بود نه مثل بیسار بود همین اول آرم دوار المو خوبه مثل شیشه چی باید تا همار گونه سیمش باقی رسمانه من تالا
صار نفری خابیا بشین لاغت چرخای دور تکنه این کنه برام تالار انسیه شومی چه هم برام تالار یه شومی بیایی یا برام بانکو دور تبیا برام صاحب صار چه هم میگه لبا اتنی چه بجی نه ده سامون خورد نکن من سی مشکونه سیم داره کلا دیوار خش و راحتی راست کل مگه دوره بخشه کل مگه دوره خود دوره هلا صدش به اوزای نرسیش بخواد تصمیم بجرسی خود عظمه بزنه وی ما رفتی نه عظمه بزنه ما رو برام زنده دور ما خراب کنم سی عظم چیزا نمیش وقتی دیوار خوش دوست داره متعش کنم بگم نه دوره دوست داره دوره هلا به اصلی نرسی چی دوست داشته بود دیوار چی سمی درستی رسنی براسه چه دونسته بود زندگی تنه روزگار تنه چه ثبت تنه گبرا منه خیلی خوشی برسونه دست یه خود یک دیواره جمع نو مکو قشنگ حرف در رخت اشتار بزن بگیده همه مگنون مدرس ایال من مدرسین کوبرات چه معبوبات چه هست چه حرف من میگم که دیواره که دوستم بینیش برم دوار دوست دارم به من سوال دوار من زندگی مونه ایشای چهش کنی زایتی داری بیا دوار؟ زایتی نامه بود دواره دلچه بشکنی ها دلچه ابو بشکنی دلچه ابو بشکنم نیا بو زندگیش خراب کنم هر طوری خود میکنه حرفش از اون مکانه ایال کارهنه یعنی ایده هر دشتاقی ما کنی که برای پیاز بیارسیم و برای این بیارسیم و زندگی خب میتونه بدبختی بیچاره چردی این خواهی کبرا ندکنی ایشان من روز اون روز ایمات سمیده ایتاد رزم شد من سمیده ایتاد رزم شد یه پتا دل سیم بسوته به فکر کبرا هم بی به فکر مدینه بی به فکر مرزه بی نه جاته سومروی تجاتی گذاشته زندگی نه حالا همه زندگی تدخوری روزگار تدخوری با دست برام با جامعه باز خواهد کبرا در بخت هم بدبختی منی خواست آقا کبرا برا ظلم منت نعمتی چه باشه مدلون نخواست به ظلم کنی آوردن بچه که بدونم خواست ها ده حالا نیشه اتنینی مکر جو موری صحبت کر دایما اولی صحبت اگه بخیر منیشه اتنینی ها انا سیکر جو بود نه بخیر من نوکر جوی دمه نوکر دایی دمه نوکر عزمی دمه میخوان هر مشکلی هم هونه شو بگو و من رفت نهار من زندگی دوست ما بدبخت ناسی جو سی دایی سی رشته سی علاقه وقتی دوارخشی خواهم چشم نه دوارخش هم دلیش بکر جوی میخواست میخوام نداشتمش ها روی او از اون سردارت چه دیگه یخه به شکل جو خود میخوام به شکل جو خود یخه به بحث نه شده ایار مدها تدی کر جوی مو مها کر جوی من میخوام ولی گان جو گان مدوایلام و این طریق با زندگی کنه ما چه خون سختی دیدیم خیلی ما کر داریم گو کر جو ما ختم بیدی ما خود نبیدی حالا چه گفتی نیمش سعدی ما همو کرنو ما همو رو خش به شاد شوم میشه سعی تلفن واسه کی بیاد نه ما گو علی خیلی شکر داری خطی وقتی که گفتی میخوام که جوی مسعودات مدون میخوام بچه‌و بیا با کار نبره بچه‌و و ما خلای نچیده مثلا دور مدام میکرم یه بچه ناقصی او تو ساعت ساعت کنم دورای پیشتر والا من همین الان خود چیره من همین آزمایشگاه من همین درمونگاه من همین جد چند تا فامیل میتونه بچه ناقص داره باید بخوای توی فکری خزان باید زنشی و بود نه زنشی و با ما رشته و پیش خود نبود دارن چی داره دستی ازای چه تازه قشو موازی کلن نظرت عوضو بیه همون سه چه مگیون داری من نیخوام جو من نیخوام نباتم و ازم بگوی ها خویه چیده؟ یه سیده که ازمو میرو بگو باید نت تیما به نکار تیما داشت نه منی گم دیجی تو نبوریسی دوالت ما خود میبره بگو بس داری خد نامشی مونت بسته بچش اصلا میو تیما دی خیلی باش یا زره چه میخواد خیلی باش بگو خیلی باش نگو خیلی باش چی و من رفت نه من را زندگی کبران میکنسی اعظم یاسی جوی ما یاسی دریم یاسی نه همش رفت شبینه باشه کمی مساج چه ساز من استانبولی تو استانبولی بیا سهوز استانبولی نبی استانبولی او دومه مزر هاوس
هر چی شبه در فدوله که همشو بار شوله هر چی که همش که نه خود مقصر همشو خیلی بگوی نه بار. مقصر که نه خیلی نه خودت دوره من زندگی تو دخالتی که من کار دایی کنم. کی خیلی زندگی خراب بگوی خب تو آن رو نعمتی راضی نیستی نعمتی الله ایا چه زنه هی فلوری کنه و بان ایگه دو جو میخوام بمکنم وقتی تا هم بگوی ها آقا سوا ایگه نه فهمه که دو جو میخواست اینو وزو رفت این نوله یه سواده کی خواهی منت مردم که نه بگم نه کوری نه شلی نه لمی نه بیبریمونی نه بگم جیشی نه هیچی نیستی یه دور سالمی هستی عقل تا این رسه درس تا خوبه برای درس تا بخون یه جای برسی لاغر مثل بدبخت نبود بخیر نصر رو بگه دلانسی ازم میسوسه میبگن دلانسی جو میسوسه میخواه زندگی تا خراب کنی برو میخواه با دوران شیمه کنه اما اگه یه زن چه زندگی با زندگی میبینم که بیدی بیارش شکره نه یه زایده داغ شده پیازم خالی کنه زور هم نیایی؟ زور از دست هسته پیازم خالیش کنی ها اصلا نه زندگی من اینه اسی خبر خوبا نبود نه خطی یک کبرام نم کار تو دارم نم زندگی تو دخالتی کنم کورمگه کار کارتونا رو تو بیسون لپا آنا این سنجره کنن دوم سرفام دوشون سرفام هردی نه برد نه چه چه ایشالو اون چیز کاره اون همو خطی همین آنا دیش کاره یعنی چی یعنی میکنن تا گوشه دلم راضی من دیدم میخواد دورم ناراحتی هذا بانجي كبير بيدا في البولا تامران بابا بتوشون رمو بيا ترداس من دال نفسري عازم دست بشو بس اوكي لازم ستنا هذا شوف صل چی را زربسته و ازم اینی بود که برا باز بدوشه سلام کن سلام کن مرزی ها مرزی کبرا خشبانه چه فکر کن آینه؟ دو بدوش؟ بگه مرز طبیعت بشوشو مرزیه بگه بیا داخل بودا کامو ما باید سیم دستش بیتل است دستش نه پای ظرف دو دستم ابزن بزنم ما ودش بیا اینی کلام بلوره دا بلوره هدستانه بلوره بدش که ده بدش کو بیا پاده ناس ناصرو ناس وفي بدا من اورنيو تابون زفا صالي صوت ده
دست تو بچه دست تو بچه دست تو کار می‌بونیم دست پای یاسه یا پای تو پا برسیم دست پاس نیست یا کورا بچیم چی نیستیم بس چی چه شکل حالا بزنی چرمه دست چی می‌چی دست چی می‌چی کامی میرو چلی منی کی کامی نمیو بلا خوش کجاتشون یا که خدش باش چرا چیزی چی بعد خدش باش باش لا وين نخا بخنیم هی بیا خوش میشو خوش شدم نه نه yok ne böyle İpon patsa şu şey hadi ya çıkıyor aşağıya bırak yeşiller ne var
Yerletin gibi dur. Oradan bu oteli bayıldım yaptı. Toplası da çorap. Baysan da orada. Daha bir şey bana yapmışsın. مای تابا کنم مای تابا ها ما بگو مای تابا نکنم Azam bas bilader ne? Ya bir şey kalmadı. Nerede diyorsun? Ne? Bu felfeliler var. Yarıdan bilmiyorum. Neyse de orada. Bu mای تابا bu mای تابا یا تو برو Çok muateş bablar miskin tadı. Hemen kata. Yaxtad tu marti چیسی؟ دو بیام فهمی هم وچی بیامونی بیامونم نعمتی Yaxtadش. Marti چی؟ با اینه بیام روخانه و مای تابا بیام Yo martaba. Yani motor. Yani روغن. همیشه کارتون هم میتونه کنین چه اعصاب خورد کنین نبویه نه اصلا خوب کنی بوده ولی یکی پیاز میزنم نه یه خوش کنی یه خیلی پیاز چوزی نزن خب چوی تا چوی کبریت الله Çeviti o tu sama dengi. باش سمومت دیگه دیرومه قزان راستی کنم وای به حال تو چه ایرات قزان بجرین بگو دیش هم چه بگو بخیلی بگو به به فقط بخیلی بگو به به بابا آرش تبیو آینه این کیلو بکن اینو بیا Ya kreze mi si to były? Ja, da skąd ja trzeba prowadzić. نه چی؟ Prowadzić. انت رو ببینی نباید یه چیچی میگی بشکنم چی قشنگ داره اصلا زردک هیچ اینا آره Yine Germanya. نه اونو محکمتر اینه زردن محکم‌تره؟ نه سفیدن؟ سفید محکمتر داخل سومه میتونه نام و دیرام ایوارمونه بیرون مال باره
لعنت می روزگاره تو فیزمونه نه بازه لکوک اصلا شینا ها؟ ده اصلا چه لکوک چرا گینا چاره بکنیم و دادن سپر تو دستشون نچه سوای در نوشته سوال نه نه فردیه این معنی سال خلافه Kobra drup çekip sobra mı tünasru. Nerede mesela olmayı? Sadece olmayı. Nerede tünasru böyle çıkıyor mu? Nerede? Hayat sokakta değil mi? که هرگز بنادان راه خود سلح بزرگی نباید سپرد لا درد مثلا ما خیلی صوفا نپن کنیم آوانی بتا پنش کنیم بیو بتا پنش کنیم بتا خم دوران صوفا نپن شو یه باشه بگی نمو سالو بجی باشه سالو یه باشه بجی دست درا دست دوی کن دوی نداره از میو بیت تا باش قابیا ایبالا بجی ها ایبالا بجی ها ایبالا بجی تو ها ما تشنده آرش برا هسته ای بتا پنه بتا قضا پنه بی آرش میدونی بیا نه تازمش نکن من زشته تازه پنه شوی تازه های دست بخليني بقول بابا ده میخوایم بگو دل بمونه ایراد مجرینه بابا بیا سال میگه بابا سال میگه بابا بوله این خیلی نه تون زیاد تون دودش نسیم بیا تحضیر مواد تحجر تو نمیچم بیا بسم الله برا کبره الرحمن برا الرحیم کبره خدایا تو نباشم خدایا تند خیلی بیا یارسی مدینه